آیا تا کنون کس را دیدی که احساس کنه ترس غیر منطقی زندگیش را فلج کرده؟ ترسی که بی دلیله ولی نمیتونه ازش رهایی پیدا کنه. ترس از حیوانات، ارتفاع، خون و بسیاری دیگر. فوبوس. به شیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به دنیای تاریک ترس‌های غیر عقلانی سفر می‌کنیم. جایی که فوبوس، خدای ترس، هنوز در قلب ما زندگی می‌کنه و نام خود را به یکی از رایج‌ترین اختلالات روانی بخشیده است. فوبوس فرزند آرس، خدای خشن جنگ و آفرودیت، الهه زیبایی و عشق بود. این ازدواج عجیب میان خشونت و زیبایی، فوبوس ترس و دیموس وحشت رو به دنیا آورد. این برادران دوقلو همراه الهه اریس، نفاق و درگیری در میدان جنگ ظاهر می شدند و کنار پدرشان به میدان نبرد می رفتند. فوبوس و دیموس ترس را در دل سربازان می انداختند. زمانی که هرکول آرش را زخمی کرد، فوبوس و دیموس بودند که پدرشان را از میدان نبرد خارج کردند. آنها نه تنها خدایان ترس بودند، بلکه تجسم خود ترس محسوب می شدند، موجوداتی که با حضورشان شجاعت از دل سربازان رخت می بست. زئوس فوبوس را با صاعقه و دیموس را با رعد مسلح می کند تا تایفون، هیولای عظیم، را بترسانند. جنگجویان یونانی با نام بردن فوبوس و استفاده از تصویر او بر روی سپرهایشان از خود محافظت می کردند. فوبوس به شکل یک سایه سیاه و بی صدا در میان ارتش‌های دشمن راه می رفت، نه با شمشیر بلکه با نگاهی که قلب‌ها را متوقف می کرد. سربازان، حتی قوی ترین قهرمانان که او را می دیدند، خشک می شدند، پاهایشان می لرزید، فرار می کردند، به زانو در می آمدند. واژه فوبوس به معنای فرار کردن از ترس است و واژه فوبیا مستقیما از نام فوبوس گرفته شده است. اصطلاح روان‌اسطوره‌ای فوبیا در روانشناسی کاربرد بسیاری دارد. فروید و بروئر در کتاب درباره هیستری توضیح می‌دهند که فوبیاها یا ترس‌های معمولی انسان‌ها ریشه در طبیعت آدمی دارند. این ترس‌ها وقتی اتفاقات تلخ و آسیب زننده‌ای برای فرد رخ می‌دهد شدیدتر می‌شوند و به زبان روانکاوی در ذهن او ثابت می‌مانند. فروید در کتاب دیگری به نام تحلیل فوبیا در یک پسر 5 ساله داستان پسر بچه به نام هانس را بررسی می کند که از اسب‌ها وحشت شدید داشت. فروید ریشه این ترس را در اضطراب اخته شدن پسر بچه پیدا کرد. او فوبیا را که خودش آن را هیستری اضطرابی می نامید، نتیجه تعارضات دوران کودکی می دانست که مربوط به عقده اودیپ است. چون میل جنسی در بزرگسالی قوی است، این میل باعث اضطراب می شود که به ویژه ترس از اخته شدن است. اگر سرکوب این احساسات کاملا موفق نباشد، ذهن از دفاعهای بیشتر استفاده می کند. در فوبیا این دفاع اصلی مکانیزم جابجایی است. در نظر فروید این فوبیا ریشه در تعارضهای ناخودآگاه دوران کودکی دارد. کودک در مرحله عقده اودیپ به والد جنس مخالف علاقه پیدا می کند و از والد همجنس به عنوان رقیب می ترسد. این ترس از تنبیه شدن مثل اخته شدن به اضطراب اخته شدن تبدیل می شود. این تعارض سرکوب می شود، اما در بزرگسالی با برانگیختگی جنسی دوباره فعال می گردد. ذهن برای مدیریت این اضطراب غیر قابل تحمل از مکانیزم جابجایی استفاده می کند. این مکانیزم جابجایی به این گونه است که ترس از تعارض درونی را به یک شی یا یک موقعیت بیرونی بی خطر منتقل می کند، درست مانند وقتی که هانس از اسب ترسید. در نتیجه فرد به جای مواجهه با منبع واقعی اضطراب از یک نماد بیرونی می‌ترسد و با دوری از آن اضطراب خود را کنترل می‌کند. به طور کلی فوبیا یک ترس نمادین است. فرد از چیزی در دنیای بیرون نمی‌ترسد، بلکه از چیزی در درون خودش، تمایلات و تعارضات جنسی دوران کودکی می‌هراسد. از آنجا که این تعارض درونی بسیار دردناک است، ذهن ما حیله‌ای به کار می‌بندد تا این ترس به یک شیء بیرونی پینگ پونگ شود تا بتوانیم با دوری از آن شیء با اضطراب درونیمان کنار بیاییم. فوبیا در روانشناسی مدرن یک اختلال اضطرابی با ترس شدید و پایدار از یک شی یا یک موقعیت خاص تعریف می شود. این اختلال به انواع اصلی مانند فوبیای اجتماعی، ترس از قضاوت دیگران، فوبیای خاص، ترس از حیوانات، محیط، خون یا موقعیت‌های ویژه و اختلال هراس تقسیم می شود. علل آن ترکیبی از عوامل ژنتیکی، فعالیت بیش از حد آمیگدال مغز، تجربیات آسیبزا و عوامل محیطی است.
درمان فوبیا معمولاً بر 3 روش اصلی متمرکز است: روان درمانی از طریق مواجه سازی تدریجی و اصلاح افکار، استفاده از داروهای ضد اضطراب و ضد افسردگی تحت نظارت پزشک و به کارگیری فناوری نوین واقعیت مجازی که امکان مواجه سازی ایمن و کنترل شده را فراهم می‌کند و اثر بخشی آن برابر با روش‌های سنتی ثابت شده است. شناخت و نامگذاری ترس همان سلاحی است که فوبوس به ما می‌آموزد. ترس زمانی بر ما حکومت می‌کند که ما به آن قدرت دهیم. با شجاعت روبرو شدن با ترس زنجیرهایش را می‌شکنیم و آزادی را به دست می‌آوریم. فوبیا تنها یک اختلال روانی فردی نیست، بلکه محصول ساختارهای عمیق فرهنگی است. رسانه‌ها با پخش مداوم اخبار وحشت‌آور، فرهنگ مصرفی که از ناامنی ما سود می‌برد و سیاست ترس که رهبران برای کنترل جامعه از آن استفاده می‌کنند، همگی در تولید نسلی مضطرب نقش دارند. نتیجه چنین فرهنگی جامعه پر از افرادی است که از زندگی می‌ترسند، ترس از شکست، ترس از قضاوت، ترس از تنهایی. در فرهنگ مدرن فوبیا به بخش جدایی ناپذیر از زندگی روزمره تبدیل شده است. فیلم‌های وحشت، رسانه‌های اجتماعی و حتی سیاست همگی بر ترس به عنوان ابزار کنترل تکیه می‌کنند و فوبوس هنوز زنده است، نه در معابد یونان باستان بلکه در ذهن‌های ما. در پزشکی اصطلاح فوبیا به معنای ترس شدید و غیر منطقی از یک موقعیت، شی و یا فعالیت خاص است که به صورت مداوم و ناتوان کننده بر زندگی فرد اثر می‌گذاره. این اثر میتونه بر روی عملکرد شغلی، کیفیت زندگی و روابط اجتماعی فرد باشه. از رایج‌ترین فوبیاها میتوان به آگورافوبیا، ترس از فضاهای باز و شلوغ، کلوستروفوبیا، ترس از فضاهای بسته، آکروفوبیا، ترس از ارتفاع، آکرونوفوبیا، ترس از عنکبوت و آروفوبیا، ترس از پرواز اشاره کرد. این ترس‌ها می‌توانند زندگی روزمره فرد را به شدت محدود کنند و باعث شوند که او از فعالیت‌های عادی مانند استفاده از آسانسور، شرکت در جلسات کاری یا سفر با هواپیما اجتناب کند. با این حال باید توجه داشت که تمام واژه‌هایی که با پسوند فوبیا پایان پیدا می‌کنند لزوماً به معنای اختلال روانی نیستند. برای مثال، هیدروفوبیا نام قدیمی بیماری هاری است و به بیزاری بیماران مبتلا به هاری از آب اشاره دارد، در حالی که اختلال روانی ترس از آب آکوافوبیا نامیده می شود. همچنین در شیمی هیدروفوبیا به ویژگی مولکول‌هایی گفته می شود که از آب دوری می کنند و هیچ ارتباطی با اختلالات روانی ندارد. بنابراین تمایز میان کاربرد پزشکی، روانشناختی و علمی این واژه‌ها اهمیت زیادی دارد. و اما در کیهان بی انتها در سال 1877 ستاره شناس آمریکایی آسوف هال 2 قمر سیاره مریخ را کشف کرد و آنها را فوبوس و دیموس نامید، به افتخار 2 پسر آرس که همان مارس در اساطیر رومی می باشد. فوبوس قمر بزرگتر مریخ است و یکی از عجیبترین اجرام منظومه شمسی. این قمر بسیار نزدیک به مریخ است و به سرعت در حال نزدیکتر شدن به سیاره. دانشمندان پیش بینی می‌کنند که در عرض 50 تا 100 میلیون سال دیگر فوبوس به مریخ برخورد خواهد کرد یا به قطعات کوچکتر تبدیل خواهد شد و حلقه‌ای دور مریخ را خواهد گرفت. حالا تو برایم بگو، آیا تو کنون فوبیا را تجربه کردی؟ چگونه بر آن غلبه کردی و پیروز شدی؟ در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن. آگاهی اولین قدم رهایی است. برنامه بعدی رو از دست ندهید. کانال رو سابسکرایب کنید. در برنامه بعد در خصوص جنون جوانی صحبت خواهیم کرد که از دل یکی از اساطیر یونان باستان گرفته شده است. تا درودی دیگر، بدرود.